میخوام برم سراغ جوش SAW یا جوش قوسی زیر پودری که بعضا توی خیلی از کارخانجات استفاده میشه و خب خیلی از دوستان و مهندسین ما نظرشون هستش که این نوع جوش و این نوع نحوه ساخت خیلی بهتر از الکترودهای دستی هست و خب وقتی که میبینن یه کارخونه از این تجهیزات بهره منده خیالشون جمع میشه و دیگه کاری به مثلا مشخصات و مابقی ماجرا ندارن. جوش SAW چیه؟ دوستان شاید دیده باشن احتمالاً، حالا تو اینجا هم بذارید اگه ندیدن فیلماش میاد. معمولا یه ستی هستش که به یک دستگاه، حالا همین ترتیبی شکل سمت چپ میبینید، حالا یه مدلش، مدل‌های دیگه هم داره. بعضی وقتا اون پود و الکترود با هم از اینجا تزریق میشن، بعضی جاها مثلا اون در حقیقت منبع‌ها متفاوت هست، جدا از هم تزریق میشن. به این ترتیبه که شما در استفاده از جوش الکترود دستی حتما نیاز به محافظ دید دارید، محافظ چشم باید داشته باشید، چون شما قوس رو می‌بینید و قوس نمایان هست. چون قوس نمایان هست، حفاظت از این قوس شاید خیلی کامل و درست انجام نمیشه. همچنین خب سرعت دست اپراتور، فاصله‌ای که نوک الکترود با قطعه داره، همه اینا میتونه تاثیرگذار باشه این که اون کیفیت جوش بیاد پایین. تو روش قوس زیر پودری به این ترتیبه که خب شما یه الکترودگیر دارید، یه الکترودی که از داخلش میاد، یا اون سیم الکترودی که مثلا از داخلش میاد، پود از یک منبع دیگه، حالا یا جداگانه یا همونجا در داخل همون الکترود یا همون منبع تغذیه کننده خارج میشه و اون قوس زیر اون پود در حقیقت تشکیل میشه. برای همین شما نیاز به مثلا محافظ خاصی ندارید، چون قوس رو عمدتاً نمیبینید. علاوه بر این خب معمولا این دستگاه ها با یک سرعت خاصی، با یک نرخ ثابتی و با یک فاصله خاصی جوش میدن، برای همین کیفیت از لحاظ یک نواختی خیلی بهتر از الکترود دستی هست که خب اپراتور متناسب با اینکه با چه سرعتی، با چه پوزیشنی نشسته باشه و در چه ارتفاعی نشسته باشه مثلا میخواد جوش بده، این جوش خیلی جوش معمولا با کیفیت تری هست. از لحاظ استاندارد هم خب ما یه استاندارد A570 یا 517 داریم طبق نشریات AWS. اینجا خب دو تیکه میشه، یه اطلاعات همونطور که در تصویر میبینید با F شروع میشه، مربوط هست به اطلاعات فلوکس یا پود هست. در قسمت دوم مربوط هست به اطلاعات مربوط به الکترود. معمولا اینا ترکیبی نوشته میشن و البته جدا فروخته میشن. این نیست که مثلا شما مثل الکترود روکشدار برید 70-18 بخرید بیاد، نه، مثلا پودش باید جدا خریده بشه، مثلا ظرفش جداست، مثلا اون سیم الکترودش جداست. اینا جدا از هم خریداری میشن و جدا از هم قابل استفاده هستن، یعنی ترکیبات مختلفی از این دو برای جوش‌های مختلفی قابل استفاده است. ترکیب اینا چجوریه؟ من اول از اون سیم الکترود یا خود الکترود صحبت میکنم. خب معمولا الکترود با یه حرف ای مثل الکترودهای روکشدار شروع میشه. خب اون M، L یا H نشون دهنده مقدار مثلا لا مادرت یا های منگنز. خب میگه که منگنز هر چقدر بیشتر باشه باعث افزایش شکل پذیری میشه. برای همین توصیه میشه که از میزان لاش استفاده نشه ترجیحاً. برای EM یعنی میزان منگنزش در حد متوسط که حالا یه رنج داره طبق جدول که حالا فعلا وارد اون قضیه نمیشه. یه عدد مثلا اینجا 13 داریم که اینجا 13 صدم کربن یا کربن اسمی بر حسب درصد هست، مثلا 13 صدم درصده. اگر از فولاد کشته شده استفاده شده باشه یک کی هم آخرش می‌نویسن یا کیل استیل، مثلا میشه EM13 کا. کامپوزیتی باشه ممکنه C اضافه بشه، حالا به اینا کاری نداریم. قسمت جالب ماجرا قسمت اولشه بیشتر که مربوط است به اطلاعات فلوکس یا پود. همونطور که توی الکترودهای روکشدار ما گفتیم که اون پود دو تا کار انجام میده، به این ترتیب که هم از اون قوس محافظت میکنه و هم مواد مورد نیاز رو برای تولید محصول نهایی به اون حوضچه اضافه میکنه. اینجا هم همین داستان. F7A2 اون F اولش باز نشون دهنده فلوکس یا پود هست، اون 7 باز دوباره مثل در حقیقت همون E70 خودمونه، یعنی این واحدش 10 KSI هست، یعنی E7 F7 مثل اون E70 یا 490 مگاپاسکاله. به درد مثلا اون رده کاری میخوره. یه حرف A داره
به این معناست که آیا مثلا شما در هنگام جوشکاری، یعنی بعد از جوشکاری، عملیات حرارت دهی بعدی نیاز دارید یا نه. معمولا ضخامت قطعه که خیلی بالا میره یا مثلا محدوده جوشکاری خیلی بالا میره، خود سرد شدن قضیه هم یه ماجراست. اینکه شما توی دمای بالای اون حوضچه رو جوش میدید، بعد میخواید این رو در حقیقت سرد بکنید، معمولا یه پروسیجری داره. بعضی از وقتها به جای ای حرف پی رو می‌نویسن که اینجا هم هست دیگه، که حرف پی باز به این معناست که اگه ای باشه معناست که همون شرایطی که در هنگام جوشکاری توضیح داده شده کفایت میکنه عمدتاً. اما اگه حرف پی داشته باشه باید حتما بعد از جوشکاری عملیات حرارت دهی نرمی انجام بشه که اون قطعه به آرامی مثلا سرد بشه. یه حرف دوی اینجا شما در تصویر می‌بینید که این کاملا اشاره میکنه باز دوباره به همون CVN یا تست های شارپی. بریم اینا رو با هم ببینیم. خب اینجا در این جدول باز همه مشخصات رو تقریبا من سعی کردم ذکر بکنم، به غیر از این نکته که در انتها یا آخر اون قسمت الکترود یا سیم جوش شما یه حرف H4 هم میبینید. اون H4 هم نشون دهنده میزان هیدروژنه که خب هرچه باز کمتر باشه، مثل الکترودهای کم هیدروژن مستعد به ترک سرد کمتری میشه، بنابراین توصیه میشه که و دمای پیشگرمایش غالبا کمتری هم میخواد، بنابراین به توصیه میشه که مثلا از H4 و H2 استفاده بشه به جای H8 و خصوصا H16. الان الکترودهای در حقیقت کم هیدروژن دید که تو اون جدولن که در مبحث 10 داشتیم دمای پیشگرمایششون کمتر بود و اصلا الکترودهای مثل 7018 و 7016 کم هیدروژن هستن و اینا کمک میکنن که ترک‌های سرد یا تأخیری اینها توشون به وجود نیاد و توی ضوابط لرزه ما هم هست. اون عدد آخری که در انتهای قسمت پول نوشته شده و در این تصویر عدد 5 هستید، جدولی اشاره میکنه که این پایین شما با رنگ سبز رنگ می‌بینید. رده‌های مختلفی داره. مثلا عدد صفرش به این معناست که تو دمای 0 درجه ما تست کردیم 18 درجه منفی 18 درجه تست کردیم و به 27 جول رسیدیم. اگر مثلا شما میخواید اون ضوابطی که مثلا در مبحث ده قدیمی بود و الان برای مبحث ده جدید هم تو شرایط جنرال نیاز هست، تو منهای 29 درجه شما 27 جول باشید، حداقل باید F7A2 باشه و حالا بالاتر. حالا بعضی از اینا دیگه نیاز نیست، هزینه‌های بیخوده یا به حال قلیایی میشن این پودرها و دیگه حالا خیلی سراغ اونا نمیریم. عدد یا اون پارامتر زدی که در اون امتحان نوشته شده به معنای باز این هستش که این متناسب مثل الکترودهای 6013 مال جاییه که مثلا این تست ها نیازی نیست یا هنوز شرایطی براش مشخص نشده. عرض کردم که این مقالش هم نوشته شده فکر کنم دانشگاه صنعتی امیرکبیر پلی‌تکنیک توی ژورنالش بچرخید. عنوان محیط زیست این مقاله از یکی از همکاران زحمت کشیده بودن که دانشجوها رفته بودن برای همین تز پایان‌نامه‌شون چندین کارخونه اطراف تهران رو بازدید کرده بودن. میگم که شما وقتی که وارد کارخانجات ساخت اسکلت فولادی میشید، این به این معنی نیستش که حالا حتی اگر دارن مثلا جوشای SAW میدن، جوشای نمیدونم مثلا خاصی میدن، پس این به این معناست که هم کیفیت لزوما خیلی بالاست و همین که به همه ضوابط مثلا آشنا هستن و تسلط دارن و مثلا دیگه مشکل خاصی هم وجود نداره. ایشون که رفته بود، چیزی که خود منم مثلا الان تجربه خودم رو عرض می‌کنم، رفته بود بازدید کرده بود، دیده بود که در نهایت همه اون کارخانجات از حالا شرکت‌های مختلفی که اسم نمیبرم خریداری میکنن. چون میگم شما وقتی مثلا به شرکت‌های مختلفی مراجعه میکنید، امیده اون کسایی که تو زمینه خرید این محصولات فعالیت میکنن اطلاعات دقیق در خصوص اینکه این اسپسیفیکیشن طبق مثلا استاندارد AW هست، AWSG هست ندارن. مثلا الان در این تصویر پایینی مثلا من از اطلاعات مربوط به سایت الکترودهای آما اینها رو برداشت کردم. مثلا نام کالا طبق چیزی که اینجا هست، مثلا تو رده‌بندی آما هست AP125 یا AP124UN مثلا. خب اون کسی که میخره رو جعبه اینا رو می‌نویسن، اینو میشناسه، میگه مثلا AP125 خریدم یا میخریم.
یا مثلا از چه میدونم یه شرکت دیگه چینی یا شرکت نمیدونم فلان جا ارزونتر میده، ما میریم مثلا از اون میخریم، مثلا 100 تا تک تومن ارزونتر، اسمش مثلا چه میدونم فاروقی 22. حالا این فاروقی 22 چی هست؟ چه اسپسیفیکیشنی داره؟ چیزی که ایشون رفته بود نگاه کرده بود، دیدید که در نهایت همه این کارخونجات همشون مثلا F7 حالا مثلا F6 آزدن، یعنی هیچ کدوم اسپسیفیکیشن لرزه‌ای ندارن. خب اینا 20 30 سال دارن اینا رو میخرن استفاده میکنن، پدر اندر پدر مثلا نسل اندر نسل جوشکار بودن، همین رو میخریدن دیگه، برای تست لرزه‌ای و مثلا تستش برای ساختمون از این استفاده میکنن. آقا صنعت نمیدونم لوله کشی مخزن تحت فشار اونا خب آره، ولی برای ساختمون همین میبرن. شما مراجعه بکنی به فروشنده میگه آقا همین میبرن، شما همین رو بخر مثلا، از اون ارزون تره. بعد برده بودن تست کرده بودن، هیچ کدوم تستای شارپی رو پاس نکرده بود. مقالهش هست، متاسفانه اینجا من اسم مقاله رو ندارم، ولی تست بکنید. حالا مقالهش رو اگر پیدا بکنم داخل کانالم میذارم، که رفته بودن از همه این کارخونه‌هایی که این نمونه برداشته بودن تست کرده بودن، رفتن تست شارپی، همون تست که بهتون نشون دادم گفتم باید حتما انجام بشه، اون پاندولی که آزاد شده بود، هیچ کدوم پاس نکرده بود. چرا؟ چون همه رفته بودن F7 آزاد خریدن، نمی‌دونن چی می‌خرن که. مثلا رفته بودن چهارم من اسمشون نداشتم، مثلا آمار چه می‌دونم به جای 125 126 خریده بودن. یا میگم مدلایی که تو چین تو بازار هست، کارخونجات متفرقه، اسمای خیلی عجیب غریبی من تو بازار دیدم بعضن، یا فروشندگان عجیب غریبی هم هستن، حتی تو کاتالوگشون هم اون اسپسیفیکیشن نیست که آقا من اینی که دارم مثلا میخرم این چیه در حقیقت. الان نگاه کنید مثلا تو هم توی این تصویر شما هم اسپسیفیکیشن های EN و DIN رو شما میبینید، و اونی که به چشم ما مثلا آشناتره AWS، مثلا آما 124 چیزی که خریده میشه پودراش F7A2 مثلا مناسب برای EM12 EM12 کاب، حتی برای F7P هم قابل استفاده است. یا مثلا آما مثلا AP125 به همین ترتیب. اما من این دو تا رده رو مثلا میتونم بخرم به طور مثال. اگر رده دیگه ای هست مثلا مشخصات دیگه ای داره، اگه مثلا به جای F7 F6 به جای مثلا A2 AZ، اینا به درد کار من نمیخوره، نمیتونم استفاده بکنم. بنابراین من توصیه میکنم به مهندسین محاسب به جای اینکه آزمایش شده بنویسن، حداقل رده ها رو بنویسن، بگن آقا اگه مثلا داره از جوش SAW استفاده میشه، حتما در هنگام خرید مثلا پود یا سیم جوش مثلا به این موارد دقت بشه که اون اسپسیفیکیشن اون محصولی که حالا با اسمای تجاری فروخته میشه از این مثلا ضوابط پیروی بکنه. چون الان توی کارخونجات همه الکترود 7018 رو می‌نویسن، ولی دیگه نمی‌نویسن که اگه جوش SAW شد مثلا یا FCAW شد ما از چه مثلا الکترود مثلا پودری استفاده کنیم. درصد که خب 90% این اسکلت‌ها به خصوص ساخت ستون‌ها و سرتیرها و اینها توی کارخونجات یا حتی ساخت تیرها با این نوع تکنولوژی ساخته میشه دیگه. با الکترود دستی که تیر رو نمی‌ذارن از اول تا ته بخوان جوش بدن. و تو شیت‌های نقشه کشی ما هیچ شیت‌هایی که تو اطلاعات فنی هست یا تو مشخصات خصوصی که شما برای پروژه بعد یه دفترچه‌ای تهیه بکنید در اختیار پیمانکار قرار بدید، در خصوص نحوه مثلا WPS ها اظهار نظر بکنید، اینها یه مسیرهایی داره از 0 تا 100 برای اینکه اون محصول و اون مثلا اسکلت شما با یک کیفیت سالمی به پروژه شما برسه. و وقتی هم ساخته میشه دیگه قابل اصلاح نیست. الان هزینه‌ها خیلی سرسام‌آوره، شما می‌بینید 3 تا ستون ساختن، آقا حالا این جوشاش چه می‌دونم با فلان پود بوده، میخوان چیکار کنین؟ حمل نکنین. اصلا عدد انقدر قابل ملاحظه است که اصلا این وسط دچار چالش میشید واقعا. برای همین قبل از اینکه کار به اونجا برسه اینها باید تو مدارک فنی به اطلاع پیمانکار رسیده بشه، تا اونجا که امکان پذیر است حتما با کارخونه سازنده ارتباط گرفته بشه، جلسات فنی برگزار بشه، این توضیحات به صورت هایلایت شده تو جلسات تو مدارک فنی داده بشه که اون شرکتی هم که میخواد قیمت بده. خیلی از مواقع ما جلسه میریم با کارفرما رفتیم و مثلا چون خیلی از پیمانکارا مثلا نقشه ها رو میگیرن، بعضی هم زیاد نقشه نمیگیرن، یا مثلا پروژه چند تونه 200 تونه کجاست فلان، مثلا قیمت رو با ضد زنگ بدیم، هم با ماست نصب با ماست نقشه چیه فلان، اینا یه سری اطلاعات کلی میگیرن یه قیمتی میدن. بعضی خب نقشه ها رو میگیرن یه قیمتی میدن، حالا وقتی هم که نقشه ها رو میبینن باز به یه سری کلیات دقت میکنن. بعد که شما مثلا یه کار به مثلا نظارت عالیه میرسه یا مثلا بازدید از کارخونه میرسه و اینها،
شما میگی خب آقا من اینو میخوام من مثلا با این الکترود و سیم جوش و مثلا پودر و اینا نه من این مثلا بعد باشه، اون که شما میخری مثلا به درد من نمیخوره. خب یا مثلا من اینو مثلا میخرم کیلو 100 تومن، اینو میخرم کیلو 1000 تومن، نه آقا اون قیمت که من گفتم مثلا نمیذاره برای من. بعد تازه دردسر از اینجا شروع میشه که آقا این قیمت که شما دادی، نه آقا ما قرارداد بستیم، نه اینو نگفتیم اونو نگفتیم، برو بحث بالا میگیره. این مطالبی که در همون ابتدا به کار مهندس سازه باید توش تسلط داشته باشیم، یا متأسفانه خود مهندسای ما هم هیچ اطلاعاتی ندارن. یعنی من خودم مثلا با مهندس سازه با مهندس ناظر رفتم تو این جلسات، پرسیدم آقا شما اینا رو اطلاع دادید گفتید؟ یعنی البته میگم طبق مقررات ملی شرایط عمومی پیمان اگر مهندس سازه ضوابطی رو که در مقررات ملی به قانون نظام مهندسی کنترل هست و ذکر نکرده باشه، سازنده موظف اینا رعایت کنه و اگر ابهامی یا اشکالی داره بپرسه. بگم شما نگفتین من چی استفاده کنم مثلا، ولی مرسوم نیست، هر چی خودش بلده رو استفاده میکنه. و میگم چون مهندسای ما متاسفانه هم آموزش ندیده هستن و هم اطلاعات در این زمینه ندارن، هیچ واکنشی هم ندارن. فقط ما یاد گرفتیم که یه تست یوتی مثلا انجام بشه، مثل اون داستان تست کشش پولات مثلا آرماتور کاشت که عرض کردم اعتباری نداره. اینجا هم شما مثلا یه تست یوتی انجام بدید دیگه فتح الفتوح یه مهندسه که بعد آقا تست یوتی ما انجام دادیم و یوتی ها پاس شد و مثلا شد داستان می‌کنیم. ولی فقط در خصوص کیفیت اجرا نظر میده، در خصوص ضوابط فنیش که نظر نمیده. که شما الکترود 60 13 هم مثلا به جوش نفوذی بدی، مثلا با الکترود 70 18 ممکنه جفتش هم ضوابط مثلا نفوذ 100% پاس کنه، ولی آیا همین کافیه؟ الان درصد بسیار بالایی از کارها و پروژه ساختمانی ما تو همین هولوشه، فقط به تست ها بسنده میکنن. خود اون تست ها هم ما خیلی مشکل داریم. یعنی من باز شده رفتم سر کارخونه با یوتی منه رفتم، میگم شما اینجا نمیبینید مثلا این ستون ورق پشتبند نداره، چرا گزارش نمیکنید؟ یعنی خود اون یوتی منه هم توجیه نیست که چه چیزهایی رو باید در مثلا اون شیتی که باید پر بکنه در اون گزارش که باید بنویسه چیا رو باید بنویسه. الان جلوتر فکر می‌کنم جای اسلایدش باشه. ببین مثلا ما در خصوص جوش نفوذی طبق آیین‌نامه جوش، طبق AWS، طبق هر داکیومنتی که شما در نظر بگیرید 2 تا روش بیشتر ندارید. جوش نفوذی یا باید با ورق پشتبند انجام بشه برای جایی که شما دسترسی نداری، مثلا یه ستون قوطی می‌خوای بسازی دسترسی نداری توشو بسازی، تو از پشت جوش نفوذی مثلا ورق‌های بالو به هم بدی، که اینا باید ورق پشتبند داشته باشه. ورق‌های کانتینیوتی پلی، ورق‌های پیوستگی که تو ستون استفاده میشه، خب اینا که دسترسی نیست پشتش جوش بدن، اینا باید ورق پشتبند داشته باشه. جاهایی که نه میشه پشتشو جوش داد، مثل هم اتصال مستقیم تقویت نشده جوشی که تیر مستقیما به ستون مثلا جوش نفوذی میشه، جوش بالا و بالا پایین میشه مثلا با سنگ انگشتی اینجا سنگ زد و جوش مثلا بک‌ول داد. پس جایی که دسترسی نیست شما ورق پشتبند بعد استفاده کنی الزاماً، جایی که دسترسی هست از جوش پشت بعد استفاده کنی الزاماً. جوش نفوذی رو نمیشه از یه طرف جوش داد، نه ورق پشتبند استفاده کرد نه از جوش پشت. باز درصد بسیار زیادی از جوش‌های نفوذی رو ما می‌ریم بازدید می‌کنیم، می‌بینیم هیچ کدوم اینا نیست. یعنی مثلا کنیکی زدن که الان خدا میدونه این مثلا از این زاویه 30 درجه است، اون میشه 45 درجه 60 درجه، یعنی کجه دلاره، یه شیب هم نداره برام. همون رو میارن میچسبن، اصلا فاصله هم نمیدن، مثلا خب ریشه باید یه فاصله داشته باشه، مثل ضابطه‌ای داره، حالا کاری نداره. از همون بالا همه رو جوش دادن. الان مثلا مبحث مقررات ملی، حالا تو بحث اتصالات اگه قسمت شد بعداً تو دوره بعدی یا جای دیگه عرض میکنم. میگم شما جوش نفوذی مثلا میخوای بدی، بعد تو گوشواره بذاری، از توی این گوشواره جوش شروع کنی، از روی ورق مثلا روسری عبور کنی، بری اون ور دوباره تو جوشواره، توی گوشواره بعدی جوش رو تموم کنی، حالا تو پاسای رفت و برگشتی، بعد بیای سنگ بزنی این گوشواره رو برداری که اون جوش نفوذی که اون وسط میدی سلامت و کامل و یه سره باشه.
این نباشه که شما اول جوش مثلا از روی بال میخوای جوش بدی، خب اون جوش ابتدا چون سرعت و نفوذ کار به اندازه کافی نیست جوش میدن، اون آخر هم باز همین مشکل داره. یعنی اول و آخر مثلا پاس جوش های نفوذی خصوصا تو ورق‌های روسری کیفیت نداره. یعنی شما 90% جوشاری بره بالا تو اسکلت بازی بکنی، اگه ورق گوشواره نداشته باشه یا ناودان جوش استراحت نداشته باشه، این جوش ابتدا و انتهاش کیفیت نداره. یه نکته دیگه هم عرض بکنم قبل از اینکه برم سراغ جوش‌های FCAW. پس این قسمت رو باز تاکید میکنم، شما وقتی میخواید که تو مدارک فنی، حالا تو زمینه ساخت و هر زمینه که مسئولیت داری، حتما باید اسپسیفیکیشن یا اون مشخصات محصولی که یه نام تجاری داره رو شناسایی بکنید بعد خرید بکنید، یا با مسئولای فنی مثلا تماس بگیرید. حتی بعضا ممکنه یه نفر به مهندس سازه دسترسی نداره، اطلاعاتی هم درست نداره، میتونه تماس بگیره. دوستان معمولا تلفنی هم مشاوره میدن که شما چی میخواید، برای کجا استفاده میکنید، یا مثلا چه میدونم اطلاعاتی که مهندس سازه نوشته مثلا چی هست. عمدتاً از دفاتر مرکزیشون اگر تماس بگیرید مسئول فنیشون شما راهنمایی میکنن.